سلام به شما همراهان اندیشمند و گرامی. من میلاد رضایی هستم و خیلی خوش اومدید به کانال شهر خورشید. امروز قراره توی این تحلیل اختصاصی به یکی از حساس‌ترین و پرچالش‌ترین لحظات تقابل دیپلماتیک و ژئوپلیتیکی ایران و اروپا به خصوص بعد از تصویب برجام بپردازیم. قصه ما از اونجایی شروع میشه که به زودی تاریخ‌های مهمی که توی برجام ذکر شده مثل پایان زمان استفاده از مکانیزم ماشه به سر میرسه. اما صحبت اینجاست که اون کشورهای اروپایی که بعضاً سابقه استعمارگری هم داشتند، امروز دیگه اون جایگاه سابق رو در دنیا ندارن و شاید براشون خیلی سخته که ببینن کشوری مثل ایران امروز اونها رو از بازی کنار زده و داره به روزهای اوج و هژمونی خودش برمیگرده. اینجاست که اونها میخوان از تمام ابزارهای باقی مونده‌شون برای فشار آوردن و امتیاز گرفتن از ایران استفاده کنن. مطمئنم شما عزیزان هم انتظار دیگه‌ای نداشتید، مگه نه؟ حالا اینکه بعضی‌ها مثل تیم مذاکره کننده تبلیغ برجام دقیقاً به چه چیزی امیدوار بودن، راستش هنوزم خیلی مشخص نیست. توی این تحلیل سعی می‌کنیم به این سوالات کلیدی پاسخ بدیم. 1. آیا اروپا واقعاً میتونه آخرین برگ برنده حقوقی خودش رو علیه ایران بازی کنه؟ 2. و ایران چطور باید این بحران رو به فرصتی برای تثبیت قدرت منطقه‌ای خودش تبدیل کنه؟ خب، بیایید با هم عمیق‌تر به این بازی نگاه کنیم. سه کشور اروپایی یعنی آلمان، فرانسه و بریتانیا خیلی جدی دارن گزینه استفاده از مکانیزم ماشه رو بررسی میکنن. همون ابزاری که طبق مفاد برجام بهشون اجازه میده در صورت نقض توافق توسط ایران تحریم‌های شورای امنیت رو دوباره برگردونن. اما نکته حیاتی اینجاست، اعتبار زمانی این ابزار داره تموم میشه. اروپا امروز خودش رو در شرایطی میبینه که اگه از این ماشه استفاده نکنه، اون رو برای همیشه از دست میده. اما اگه استفاده هم بکنه، با پیامدهایی روبرو میشه که نه فقط منطقه، بلکه نظم جهانی رو هم میتونه حسابی دگرگون کنه و خب طبیعتاً هزینه‌های زیادی هم براشون داره. پیامدهایی که برای دولت‌هایی که همین الانش هم با بحران اوکراین دست و پنجه نرم می‌کنند و یه جورایی سپر بلای آمریکا شدن خیلی سنگین‌تره. تازه بماند که دیگه اون توانایی سابق رو برای رویارویی مستقیم و ایجاد یک جبهه تقابلی با ایران قدرتمند و یارانش ندارن. خب، حالا بیاید یکم تخصصی تر بررسی کنیم که اروپا بجز اون بحث استفاده از ابزار قدرت علیه ایران چه دلایل دیگه‌ای برای فعالسازی مکانیزم ماشه میتونه داشته باشه. دلیل اول میتونه بازسازی اقتدار حقوقی غرب باشه. ببینید، اروپا با یه بحران اعتبار جدی مواجه شده. جنگ اوکراین، شکست سیاست‌های انرژی و کمرنگ شدن نقشش در سطح بین‌المللی باعث شده دنبال یه نمایش قدرت باشه. اونها مکانیزم ماشه رو شاید فرصتی برای بازگردوندن این کنترل از دست رفته میدونن. دلیل دوم، مهار استراتژیک ایرانه. ایرانی که امروز در کنار یارانش در محور مقاومت نقش کلیدی در منطقه و حتی فراتر از اون بازی میکنه. ایرانی که در 3 قاره حضور تأثیرگذار و استراتژیک داره، با روسیه و چین در بلوک شرق همپیمانه و برای این جبهه اهمیت فوق‌العاده‌ای داره و از همه مهمتر برنامه هسته‌ایش در آستانه یک جهش بزرگه. برای اروپا یک ایران بازدارنده تهدیدی فراتر از مرزهای خودشه. حتی اگه بحث هسته‌ای هم نبود، ایران قدرتمند برای اروپا یک دشمن موجودیتی محسوب میشه. و سومین دلیل میتونه تلاش برای همسویی دوباره با آمریکا باشه. شاید اونها دنبال به دست آوردن یه برگ برنده برای نزدیک شدن دوباره به آمریکا هستند. بعد از پیروزی دوباره ترامپ، اروپا دیگه اون شریک استراتژیک سابق برای آمریکا نیست. دیدیم که ترامپ عملاً سیاست خروج آمریکا از درگیری مستقیم با روسیه رو کلید زد و توی ناتو هم تغییرات گسترده‌ای در حال رخ دادنه.
انگار آمریکا به طور رسمی اروپا رو طعمه جنگ با روسیه کرده و هر لحظه ممکنه جنگ اوکراین به داخل این قاره هم کشیده بشه. فراموش نکنیم که مشروعیت خود این کشورهای اروپایی هم پیش از این بارها زیر سوال رفته. همین کشورها در عمل به تعهدات خودشون در برجام چقدر پایبند بودن. نه تحریم‌های مالی برداشته شد، نه تجارت اونطور که باید و شاید برقرار شد و نه حتی اون سازوکار معروف اینستکس عملیاتی شد. حالا همونها ایران رو متهم میکنن؟ افکار عمومی جهانی هم این رفتار رو بیشتر سیاسی میبینه تا حقوقی و نکته جالب اینجاست که روسیه و چین هم به شدت با این اقدام مخالفن. خب، حالا بریم سراغ این موضوع مهم که واکنش راهبردی ایران به این اقدامات احتمالی اروپا چی باید باشه؟ به نظر من ایران در برابر این تهدید باید یک استراتژی هوشمندانه و دو مرحله‌ای داشته باشه. یکی برای دوران پیش از فعالسازی احتمالی ماشه و یکی هم برای زمانی که اگه ماشه فعال شد چه باید کرد. در مرحله پیشگیرانه، یعنی قبل از اینکه اتفاقی بیفته، ایران چند تا کار مهم میتونه انجام بده. اول از همه به نظرم ایران باید خیلی سریع سطح غنیسازی رو به آستانه 90% برسونه. تأکید میکنم این کار نه برای ساخت بمب، بلکه برای انتقال یک پیام روشنه، رسیدن به بازدارندگی اولیه هسته‌ای. این پیام هم با نظارت محدود آژانس و همراه با یک جنگ روانی و تبلیغات رسانه‌ای هوشمند همراه باشه. دومین کار، ایران باید نصب سانتریفیوژهای پیشرفته IR6 و IR9 رو در تأسیسات فوردو و نتنز دوباره شروع کنه و سریعاً هم گازدهی به اونها رو آغاز کنه. فراموش نکنیم که این اقدام بیشتر یک نمایش قدرت تکنولوژیکه، نه لزوماً یک تهدید نظامی مستقیم. اینجا پای آمریکا هم وسطه. رقبای ایران باید این رو درک کنن که هر چقدر فشار بیشتری بیارن، بازگشت پذیری برنامه هسته‌ای ایران هم سخت‌تر و پیچیده‌تر خواهد شد. سوم، تهدید نرم به خروج از معاهده NPT. یعنی ایران باید به طور جدی از بررسی منافع و مضرات ادامه عضویت در این معاهده صحبت کنه. نه اینکه رسما خارج بشه، اما یک پیام هشدار جدی ارسال کنه. و چهارم، تقویت و علنی‌تر کردن اتحاد با روسیه و چین. افزایش همکاری‌های راهبردی، نظامی، علمی و حتی رسانه‌ای با پکن و مسکو میتونه اروپا رو دچار تردید و تزلزل کنه. حمایت آشکار این دو قدرت بزرگ شرقی بهترین سپر دفاعی در برابر مکانیزم ماشه خواهد بود. خب، حالا بریم سراغ سناریوی دوم. اگه اروپا واقعاً مکانیزم ماشه رو فعال کرد، ایران چه گزینه‌هایی روی میز داره؟ اگه اروپا ماشه رو فعال کرد، به نظر من ایران باید بدون هیچ تردیدی وارد فاز دوم بشه. اول، تعلیق کامل پروتکل الحاقی، یعنی دسترسی بازرسان آژانس باید کاملاً قطع بشه. اینجوری اونها متوجه میشن که هر اقدام سیاسی پیامدهای فنی خودش رو هم داره و ایران دیگه حاضر نیست هزینه بازی‌های سیاسی اونها رو از جیب توان بازدارندگی تکنولوژیک و هژمونیک خودش پرداخت کنه. دوم، نمایش قدرت نظامی در منطقه. انجام رزمایش‌های هدفمند در تنگه هرمز، تحرکات حساب شده در جزایر سگانه و حتی شبیه سازی پاسخ به تهدیدات هوایی و دریایی غرب میتونه پیام‌های بسیار روشنی رو ارسال کنه. سوم، تلاش برای تشکیل یک ائتلاف جهانی ضد تحریم. ایران میتونه با کشورهایی مثل چین، روسیه، ونزوئلا و بقیه کشورهایی که از تحریم‌های یکجانبه غرب آسیب دیدن، یک جبهه متحد رسانه‌ای و حقوقی علیه این سیاست‌های تحریمی غرب تشکیل بده. و چهارم، فعالسازی هوشمندانه بازوهای مقاومت. ایجاد فشار کنترل شده بر منافع غرب در منطقه، البته به شکلی کاملا حساب شده و هوشمندانه، میتونه اروپا رو از ادامه این بازی خطرناک پشیمون کنه.
در کل، ایران باید از این وضعیت به عنوان یک فرصت نهایت استفاده رو ببره و نشون بده که تهدید مکانیزم ماشه برای ایران بیشتر شبیه یک ابزار تاریخ مصرف گذشته و پوسیده غربه و اتفاقاً میتونه دروازه‌ای باشه برای حضور قدرتمندتر ایران در یک نظم نوین هسته‌ای و حتی جهانی. اروپا در آخرین لحظات اعتبار این ابزار به اصطلاح حقوقی میخواد آخرین برگ خودش رو بازی کنه. اما ایران اگه با دقت، هماهنگی و عقلانیت عمل کنه، میتونه نه تنها این تهدید رو خنثی کنه، بلکه اون رو به یک فرصت طلایی برای تقویت قدرت بازدارنده خودش در منطقه و تثبیت جایگاه جهانیش تبدیل کنه. در پایان این مسیر پرپیچ و خم به نظرم یک جمله خیلی مهمه. اگه سلاحی داری نشونش بده. اگه نداری یکی بساز. اما هرگز و تحت هیچ شرایطی بی‌دفاع در برابر تحریم و تهدید باقی نمون. خیلی ممنونم از همه شما دوستان و همراهان گرامی که تا اینجای تحلیل با ما بودید. امیدوارم که این بحث براتون مفید و جذاب بوده باشه. لطفاً کانال شهر خورشید رو به دوستانتون هم معرفی کنید و اگه از این تحلیل خوشتون اومد حتماً ویدئو رو لایک کنید و نظرتون رو هم برامون کامنت بذارید. یه تشکر ویژه هم دارم از دوستانی که از کانال حمایت مالی میکنن. این حمایت شما واقعاً در رشد کانال، خصوصاً این روزها که من یکم کسالت دارم و شاید صدام مثل همیشه رسا نباشه، کمک فوق‌العاده بزرگیه. دمتون گرم. تا تحلیل بعدی، خدا نگهدارتون.